کلید تمرین 14. 1. پروین و فریدون همکار هستند. پروین همکار فریدون است. 2. من و برادر شما همسایه هستیم. من همسایه برادر شما هستم. 3. نسرین و خواهرش همخانه هستند. نسرین همخانه خواهرش است. 4. زهرا و مینو همفکر هستند. زهرا همفکر مینو است. 5. من و شما هم عقیده نیستیم. من هم عقیده شما نیستم. 6. مردم ایران همزبان هستند. مردم ایران همزبان یکدیگر هستند. 7. احمد و محمود همکلاس هستند. احمد همکلاس محمود است. 8. گل یاس و گل مریم همرنگ هستند. گل یاس همرنگ گل مریم است. 9. سعدی و حافظ همزمان نبودند. سعدی همزمان حافظ نبود. 10. برادر او و پدر شما هم اسمند. برادر او هم اسم پدر شماست. 11. پاکستان و هند هم مرز هستند. پاکستان هم مرز هند است. 12. واژه‌های متحد و هماهنگ تقریباً هم معنی هستند. واژه متحد تقریباً هم معنی واژه هماهنگ است. 13. شما با چه کسی هم صحبت هستید؟ شما هم صحبت چه کسی هستید؟ 14. افسانه و محسن همدیگر را دوست دارند. 15. سگ و گربه همدیگر را دوست ندارند.